به قسمت دوم پرونده گروگانگیری رشت خوش اومدید و اگر قسمت اول رو هنوز ندیدید اول برید قسمت اول رو ببینید. من همینجا منتظرتون میمونم. توی قسمت قبل خیلی ها میگفتن فامیلی این خانواده علمخواهه نه علمخواه و از اونجایی که ما مدارک و اخبار و تمام چیزهایی که از این پرونده منتشر میشه رو میخونیم جایی به این نکته اشاره نشده بود که علمخواهه یا علمخواه و طبق چیزی که خودمون فکر میکردیم منطقی تر این بود که فامیلی این خانواده علمخواه باشه، یعنی طالب علم تا علمخواه. اما اگر فامیلی این خانواده علمخواهه من همینجا عذرخواهی میکنم، اما اجازه بدید مثل قسمت اول با علمخواه پیش بریم. بعد از اینکه زینب یه نور امیدی توی دلش روشن میشه که قراره به عنوان همراه با مادرش به بیمارستان منتقل شه و اونجا شانس این رو داره که کسی رو از این فاجعه باخبر کنه و به همه خبر بده که خانواده‌اش گروگان گرفته شدن و خانواده‌اش رو نجات بده، فکرشو نمی‌کرد که فاطمه فکر اینجا رو هم کرده. فاطمه خودش رو به جای دختر اون خانوم جا میزنه و همراه با بیمار با اورژانس به بیمارستان میره، اونم با کارت ملی زینب. و عجیبه که بیمارستان اصلا مدارک هویتی این زن رو چک نکرده و متوجه نشده که این کارت ملی متعلق به این شخص نیست. نمیدونم بگم از بدشانسی این خانواده بوده یا از زرنگی فاطمه. مادر بزرگ 60 ساله این خانواده به خاطر فشارهای روحی و روانی که توی این 1 سال دیده بود و همچنین شکنجه‌های فیزیکی و مصرف بی‌رویه داروهای خواب‌آور و بیهوشی نتونست توی بیمارستان دووم بیاره و متاسفانه فوت شد. علت فوت مادر بزرگ این خانواده هنوز اعلام نشده، در صورتی که پزشکی قانونی توی گواهی فوت علت فوت رو قید میکنه، اما هنوز رسانه‌ایش نکردن. این به خاطر اینه که یک قضیه دیگه هم این وسط بوده. گروگانگیرها مدام به پسر کوچیک این خانواده داروهایی میدادن که نتونه راه بره و مدام غش کنه. فاطمه به زینب و مرتضی گفته بود قبلا مادرتون یعنی مادر بزرگ این خانواده براش تعریف کرده که برای نوه خودش یعنی همین پسر بچه‌ای که الان مدام غش میکنه و نمیتونه راه بره دعا گرفته و اون رو طلسم کرده و این خانواده چون فوق‌العاده مذهبی و معتقد بودن کاملا طبیعیه که از دعا و جادو و طلسم دوری کنن و یه اختلاف خیلی بد بین زینب و مرتضی و مادر بزرگ خانواده میفته و دعواشون میشه و مادر بزرگ این خانواده طی این بحث و دعوا و درگیری با دختر خودش و دامادش سر نوش فوت میکنه. این موضوع توی خیلی از سایت‌های خبری مطرح شده و خیلی عجیبه که یک مادر بزرگ برای نوه خودش دعا بگیره، اونم با این پیشینه مذهبی و اعتقادی. در حال حاضر این موضوع در دست بررسیه تا مطمئن بشن این یک مرگ طبیعی بوده نه یک قتل. چون زینب و مرتضی توی صحبت‌هاشون گفتن از نحوه برخورد و رفتارشون با مادرشون عذاب وجدان دارن، اونم به واسطه چیزهایی که گروگانگیرها به اونا گفتن و اونا رو تحت تاثیر قرار دادن. گواهی فوت صادر میشه و زینب تحت سخت ترین شکنجه ها و تهدیدها به مراسم خاکسپاری مادرش میره و توی این تهدیدها بهش میگن اگر کوچکترین رفتار غیر متعارفی از خودت نشون بدی قطعا میدونی چه بلایی سر بچه هات میاد. نفر بعدی که قرار اینجا دفن بشه بچه کوچیکته. زینب حتی نمیتونست برای مادرش درست عزاداری کنه و مادرش رو غریبانه به خاک سپرد و این براش خیلی سخت بود چون مادرش یک خانومی بود که همیشه سفره‌دار بود، توی خونش کلی مهمون در حال رفت آمد بود، کلی دوست و آشنا داشت، اما حالا برای مراسم خاکسپاری مادرش هیچ کس نبود، حتی خواهر کوچیک خود زینب که وابستگی شدیدی به مادرشون داشت. متاسفانه هیچ کس از فامیل و دوست و آشنا متوجه نشد این مادر بزرگ فوت شده و بعد از گذشت چند ماه مادر آقای علمخواه هم فوت شد و این بار با شرکت نکردن آقای علمخواه توی مراسم خاکسپاری مادر خودش نفرت فامیل نسبت به این مرد بیشتر شد که چقدر این پسر بی‌عاطفه است. حتی توی روزای آخر مادرش نیومد بهش سر بزنه،
اما فامیل و دوست آشنا کاملا بیخبر بودن که مرتضی و خانواده‌اش توی یک شرایطی گیر افتادن که هر روز دارن میمیرن و زنده میشن. این خانواده به هیچ عنوان حق تماشای تلویزیون رو نداشتن مگر اینکه فیلم‌هایی رو تماشا کنن که خود گروگانگیرها براشون بذارن. گروگانگیرها یک فلش رو به تلویزیون وصل می‌کردن تا این خانواده اون فیلم‌هایی که اینا دوست دارن رو ببینن و این فیلم‌ها همشون یا فیلم‌های جنایی بود یا فیلم‌هایی از خشونت داعش بود و کل اعضای خانواده رو مجبور می‌کردن این صحنه‌ها رو کامل ببینن. فیلم دوربین‌های مداربسته‌ای که توی خونه نصب کرده بودن رو بعد از اینکه حافظه دوربین‌ها پر می‌شد روی فلش مموری می‌ریختن و اینا رو یه جا نگه می‌داشتن و بعد از دستگیریشون پلیس پشت سقف کاذب دستشویی طبقه دوم این خونه یه چیزی نزدیک 30 تا فلش مموری پیدا کرد که حافظه هر کدومشون 20 گیگ بود و تمام فیلم های مهم این 3 سال گروگانگیری روی این فلش مموری ها جمع‌آوری شده بود. پلیس احتمال میده که این باند زیر نظر یک فرد دیگه یا یک گروهک فعالیت میکردن. برای همین این همه مدارک و فیلم از لحظات مهم گروگانهاشون ثبت کردن تا یه روزی برای اون فرد یا گروه ارسال کنن و همه این فیلم ها به دستور اون فرد یا اون گروهک ثبت شده و جمع‌آوری شده. در مورد بیخبری فامیل از این خانواده مردم به هیچ عنوان زیر بار نمیرن که چطور ممکنه فامیل انقدر راحت قبول کنه و پیگیر این خانواده نشه و وقتی بهشون گفتن ما میخوایم قطع رابطه کنیم باهاتون اونها انقدر راحت پذیرفتن و دیگه پیگیر این خانواده نشدن. این نپذیرفتن توسط مردم دقیقاً به خاطر اینه که روابط خانواده های ایرانی خیلی صمیمی و خیلی نزدیکه. مثلا خانم هایی هستن که هر روز با خواهر و مادرشون تلفنی صحبت میکنن و گزارش کل روز خودشون، بچه هاشون، شوهرشون رو به خانوادهشون میدن و از اون طرف از فامیل هم جویای احوالشون میشن، پیگیر میشن ببینن دختر خاله فلانی چیکار کرده، مادر شوهر اون یکی عمل کرد یا نکرد، پیگیر خانواده میشن. یعنی حتی اگر مستقیم با اون فرد تماس نگیرن دورادور جویای احوالشون هستن. پس میشه گفت کسایی که این سبک زندگی رو دارن براشون قابل باور نیست که توی همون ایران هستن خانواده هایی که سالی یک بار هم به هم زنگ نمیزنن و با هم دیگه قهرن، اصلا صحبت نمیکنن یا خیلی هاشون صبر میکنن تا تو بهشون زنگ بزنی و خودشون باهات تماس نمیگیرن. پس اگر این خانواده با فامیلاشون هیچ مشکل و کدورت یا اختلاف عقیده و نظری نداشتن و قبلا مشکلی بینشون پیش نیامده باشه، این طبیعیه که هفته یک بار با هم در تماس باشن. اما متاسفانه توی خانواده‌های ایرانی جدیداً اختلاف و فاصله های زیادی افتاده و طرف مقابل منتظر میشینه تا تو بهش زنگ بزنی و خودش به هیچ عنوان باهات تماس نمیگیره. ممکنه فامیل این خانواده هم درگیر کدورت یا مشکلات و تفاوت عقیده هایی بودن. تماس نگرفتن این خانواده براشون خیلی مهم نبوده و خودشون هم تلاشی نکردن تا ارتباطی برقرار کنن و وقتی اون شایعه رو شنیدن گفتن خب دلشون نمیخواد رابطه داشته باشن، ما برای چی انقدر پافشاری کنیم. اما از حق نگذریم، خیلی از اقوامشون توی این مدت پیگیر حال این خانواده بودن و مدام بهشون زنگ میزدن یا بهشون پیام میدادن، اما به واسطه فاطمه دست به سر می شدن و وقتی فاطمه میدید دیگه راهی نداره، چاره‌ای نداره که بخواد این آدما رو از سر خودش باز کنه، می اومد این اعضای خانواده رو تهدید میکرد تا خودشون با اون فامیلا یا دوستاشون تماس بگیرن، بگن چرا انقدر زنگ میزنین، ما اصلا دلمون نمیخواد با شما در ارتباط باشیم، دیگه زنگ نزنید. پدر بزرگ این خانواده به شدت ناراحته که چرا فامیلاش این خبر مهاجرت رو باور کردن و با پلیس هیچ تماسی نگرفتن و غیب شدن ناگهانی این خانواده رو به کسی گزارش ندادن. در بدترین شرایط شما سالی یک بار برای دید و بازدید عید خونه اقوامتون میرید، اما فامیل این خانواده برای عید دیدنی هم نخواستن خونه خانواده علمخواه بیان و حرفهای فاطمه رو باور کردن. گفتن خب اینا مهاجرت کردن، کجا بریم؟
فاطمه برای باورپذیرتر شدن داستانی که برای اقوام و دوستان این خانواده گفته بود، مدام وقتی این خانواده توی حالت بیهوشی یا خواب بودن کنارشون یه لیوان نصف آب میذاشت و یه لیوان آب میوه و چند تا قرص و بعد ازشون عکس میگرفت و برای اقوام و دوستانشون میفرستاد تا باور کنن این خانواده مریضن. خیلی ها براشون سواله که مگه میشه خواهر و برادر زینب هیچ خانواده‌ای مثل همسر یا بچه نداشته باشن که بعد از غیب شدن اینها پیگیر این دو نفر نشده باشه. اما یک شایعه هست که میگه یکی از این دو نفر مجرده و نفر دومشون از همسرش جدا شده و بچه‌ای هم نداره و در حالت عادی این دو نفر با هم رابطه خیلی خوبی نداشتن و با هم تماس هم نمی گرفتن. پس طبیعیه کسی پیگیر این دو نفر نشه. اما من به شخصه با هیچ کدوم از این حرفها قانع نشدم و احساس میکنم یه جای کار خیلی میلنگه. مثلا اصلی ترین باگ این پرونده اینجاست که آقای علمخواه به عنوان یک وکیل هیچ دارایی به نامش نیست که البته این خودش کلی جای بحث داره و توی مواردی وقتی حفاظت قوه قضاییه روی بعضی از وکلا حساس میشه طبیعیه که وضعیت مالیشون رو بررسی کنه. مثلا املاک و دارایی هاشون رو چک میکنه تا خدایی نکرده اون وکیل رشوه نگرفته باشه و البته تا حدی مشخصه که این وکیل بابت هر پرونده حق الوکالش چه مبلغیه. پس اگر دارایی هاش بیشتر از اون مبلغی باشه که بابت هر پرونده داره دریافت میکنه حفاظت بهش گیر میده. اما خیلی از وکلا برای اینکه از دست حفاظت و مالیات فرار کنن و دورشون بزنن اموالشون رو به نام خانواده درجه 1 و درجه 2 شون میکنن، کاری که آقای علمخواه دقیقاً برای زینب و پدر خانومش و برادر خانومش کرده بود. سوال بعدی مردم این بود که چطور ممکنه خانواده علمخواه با گذشت 3 سال همچنان حساب بانکیشون پر باشه و پولاشون تموم نشه. خب اگر بخوایم این رو در نظر بگیریم که گروگانگیرها 9 تا گروگان داشتن و این 9 نفر هر کدومشون یک کارت بانکی داره که طبیعتاً توش هم پول داره. اگر این 9 تا کارت رو گروگانگیرها استفاده کنن طبیعیه که میتونن طی این 3 سال هزینه دارو و نون لواش این خانواده رو پرداخت کنن. از طرف دیگه این خانواده 3 تا سپرده بانکی داشتن که توی این 3 سال از اون هم استفاده شده و به غیر از اون توی خونه کلی طلا بوده که متعلق به زینب و مادرش بوده. یعنی با فروختن چند تیکه طلا به راحتی میتونستن با این پولایی که الان جمع شده 2 سال دیگه هم گروگانگیرها گروگانهاشون رو توی اون خونه نگه دارن، چون این خانواده هزینه زیادی هم نداشتن. البته جز داروی بیهوشی و خواب‌آور و نون لواش. سوال بعدی مردم این بود که چرا گروگانگیرها برای خودشون از رستوران غذا سفارش میدادن اما برای خانواده علمخواه با پول نقد میرفتن در نونوایی محل و 300-400 تا نون لواش میخریدن. میتونه 2 تا دلیل داشته باشه. دلیل اول اینه که هیچ مدرکی بابت خرید این تعداد نون لواش به صورت روزانه یا ماهانه از خودشون به جا نذارن تا کسی بهشون مشکوک نشه و هر بار یکی از اعضای گروه میرفت تا نونها رو تهیه کنه که کسی بهش شک نکنه. دومین حالت که اکثر مردم باور دارن حقیقت اصلی همینه این بود که اصلا خبری از خوردن نون لواش به مدت 3 سال نبوده و همه این سناریوها ساخته ذهن آقای علمخواهه که با خانواده خودش هماهنگ کرده و چون مدرکی بابت خرید این تعداد نون طی این 3 سال از حساب آقای علمخواه نیست، مردم براشون اصلا قابل باور نیست که چنین چیزی ممکن باشه و همه بر این باورن که خانواده علمخواه هم غذاشون رو از رستوران سفارش میدادن و هیچ خبری از فلافل و سوپ و عدسی
نبوده. یه شایعه‌ای هست که یکی از محلی‌ها برامون تعریف کرده و اون اینه که خانواده علمخواه یک مشکل بزرگ داشتن و این مشکلشون یک مشکل مالی با یکی از موکلین آقای علمخواه بوده و آقای علمخواه برای اینکه بتونه از این مشکل و درگیری با موکلش فرار کنه تمام سناریوی این گروگانگیری رو خودش برنامه ریزی کرده که به بهانه گروگان گرفته شدن کسی نتونه پیداش کنه و بتونه به راحتی از این مشکلی که براش پیش اومده راحت گذر کنه. موضوع بعدی این بود که زینب و مادرش مدام دست و پاشون بسته بود و اصلا تو حال خودشون نبودن، یا خواب بودن یا بیهوش بودن. پس طبیعیه که اون 2 نفر نمیتونستن برای اعضای خانواده آشپزی کنن. پس کی براشون سوپ و عدسی درست میکرد؟ نهایتاً میشه پذیرفت که فلافل رو از بیرون سفارش بدن، اما در طی 1 سال همه رستوران ها سوپ و عدسی توی منوی غذاییشون نیست و معمولاً توی اون 3 ماهی که زمستون و هوا سرده به منوی غذاییشون اضافه میکنن. باور این هم سخته که گروگانگیرهایی که برای خودشون غذا از بیرون سفارش میدن الان انقدر دلسوز شدن که برای این خانواده آشپزی میکنن. از فاطمه هم که بعیده بره پای گاز وایسه هر روز برای اینکه بخواد شکم گروگانهاش رو سیر کنه. تازه اونم در شرایطی که گروگانگیرها تمام کابینت‌های خونه رو بسته بودن با چسب و تمام محتویات داخلش رو به انباری و پارکینگ منتقل کردن و حتی یک چاقو توی آشپزخونه پیدا نمیشد، به خاطر اینکه میترسیدن یک وقت خدایی نکرده یکی از گروگانهاشون بیدار شه و به هوش بیاد و بره از توی آشپزخونه یک وسیله خطرناک ورداره و به خود گروگانگیرها حمله کنه. پس در نهایت هیچ وسیله‌ای برای پخت و پز توی آشپزخونه نبوده. گروگانگیرها تمام وسایل ارتباطی رو از جلوی دست گروگانهاشون جمع کرده بودن. حتی توی خونه یک خودکار یا یک کاغذ پیدا نمی کردن که بخوان برای همدیگه چیزی بنویسن یا با همدیگه ارتباطی برقرار کنن. و جالبتر از همه این بود که تمام زباله‌های خونه قبل از اینکه از خونه خارج بشه و به بیرون منتقل بشه توسط گروگانگیرها کامل چک میشد. زباله ها رو میریختن بیرون و دونه به دونه چک میکردن و میگشتن که خدایی نکرده یکی از گروگان هاشون چیزی داخل زباله نذاشته باشه که بخواد به کسی خبر بده. طبق ادعاهای خانواده علمخواه این خانواده طی این 3 سال به هیچ وجه هیچ سریال ایرانی یا شبکه‌های ایران رو تماشا نکردن و اصلاً نمیدونستن چندمین روز از چه ماهی از ساله. فقط دم عید گروگانگیرها بهشون میگفتن 1 هفته دیگه عید نوروزه و البته که هیچ فرقی به حال این خانواده نمی کرد. در مورد نجات پیدا کردن این خانواده چندین روایت مختلف از زبون رسانه ها و اطرافیان این خانواده هست که قطعی نمیشه گفت کدومش واقعیه و کدومش ساخته ذهن مردم و شایعاته. گروگانگیرها قرار بود بعد از اینکه کارشون با این خانواده تموم شد و اموال این خانواده رو بین خودشون تقسیم کردن و فروختن، این خانواده رو به قتل برسونن به واسطه قرص برنج یا با بازگذاشتن شیر گاز توی خونه همه اعضای خانواده رو بکشن و این رو یک خودکشی دست جمعی جلوه بدن تا کسی ذره شک نکنه این خانواده به قتل رسیدن و فکر کنن درگیر مشکلی بودن و خودشون اقدام به خودکشی دست جمعی کردن. اما قبل از اینکه این اتفاق بیفته و بخوان تصمیمشون رو عملی کنن، بین گروگانگیرها سر تقسیم اموال و فروششون اختلاف بزرگی میفته. روایت اول میگه جواد پسر این خانواده وقتی متوجه اختلاف بین گروگانگیرها میشه تلاش میکنه گوشی یکی از گروگانگیرها رو برداره و شماره یک فردی رو که حفظ بوده میگیره و بهش اطلاع میده ما گروگان گرفته شدیم و ازش میخواد که به پلیس اطلاع بده و بعد از اینکه پلیس مطلع میشه میاد و گروگانگیرها رو دستگیر میکنه. روایت دوم از زبون یکی از دوستان آقای علمخواهه
که میگه خدا خیلی این خانواده رو دوست داشت که بین گروگانگیرها اختلاف افتاد و کار به جایی رسید که گروگانگیرها یکی از اعضای خودشون رو به خاطر اختلافاتی که بینشون بود گروگان گرفتن. اون فردی که الان توسط همدستای خودش گروگان گرفته شده توی همون ساختمون توی یک طبقه مجزا از خانواده علمخواه نگهداری می شده و دقیقاً همون شکنجه ها روی اون هم پیاده می شده. اما زرنگی میکنه گوشی یکی از گروگانگیرها که قبلا همدست خودش بود رو بر می داره و با یکی از دوستان دیگهش تماس میگیره. بهش میگه یک شماره پلاک بهت میدم، باید این شماره پلاک رو به پلیس اعلام کنی به عنوان یک خودروی سرقتی، چون گروگانگیرها که قبلا همدست خودم بودن الان منو گروگان گرفتن و اونا با این خودرو در حال تردد در سطح شهرن، پس پلیس میتونه به راحتی دستگیرشون کنه. دوستش قبول میکنه و این کار رو انجام میده و دقیقاً روزی که یکی از گروگانگیرها این فردی که قبلا همدستشون بوده و الان گروگان گرفته شده بوده رو توی صندوق عقب ماشین میندازه و توی شهر داشته حرکت میکرده به سمت یک مقصدی که مشخص نیست کجا بوده، پلیس دستگیرشون میکنه. اونم توی شرایطی که اون گروگان الان توی صندوق عقبه و اون فردی که پشت فرمونه گروگانگیره. پلیس هر دو رو دستگیر میکنه و به اداره آگاهی میبره و اونجا این دو نفر از هم شکایت میکنن و وکیل میگیرن و پروندهشون به جریان میفته. اما بازپرس پروندهشون به وکیل یکیشون شک میکنه به خاطر اینکه وکیل اون فرد به جای اینکه مدام پیگیر روند پرونده باشه مدام پیگیر موبایل موکلش بود. همین موضوع بازپرس پرونده رو حساس میکنه و این باعث میشه موبایل یکی از گروگانگیرها رو چک کنه و بعد از چک کردن اون موبایل با صحنه‌ای مواجه میشه که اصلا توقعش رو نداشته. توی موبایل این گروگانگیر عکس و فیلم‌های زیادی از خانواده علمخواه در حال شکنجه شدن بود و بازپرس پرونده با دیدن این عکس و فیلم‌ها دستور میده به اون خونه حمله کنن و طی یک عملیات این خانواده رو نجات بدن. سومین روایت میگه یکی از همسایه‌ها وقتی متوجه رفت آمد عجیب افراد غریبه به اون خونه میشه فوراً با پلیس تماس میگیره و گزارش میده. پلیس پیگیر قضیه میشه و بعد این خانواده رو نجات میده. اما یکم از ذهن دوره. پدر بزرگ خانواده بعد از رهاییش از دست گروگانگیرها از همسایه‌ها ناراحت بود، شاکی بود. میگفت من 40 سال توی این محل زندگی کردم، از قدیمیای این محلم. چطور همسایه‌های من وقتی دیدن من و خانوادم یهو ناپدید شدیم پیگیر حال ما نشدن؟ وقتی داره از همسایه‌هاش چنین گله و شکایتی میکنه پس میشه گفت دور از ذهنه که یه همسایه این خبر رو به پلیس داده باشه. روایت بعدی یکم خنده داره. توی این روایت میگن وقتی گروگانگیرها سر تقسیم اموال به مشکل خوردن از همدیگه شکایت کردن و یکی از گروگانگیرها با پررویی تمام میاد پیش آقای علمخواه بهش میگه اگر وکالت منو قبول نکنی و نیای توی دادگاه از من دفاع کنی در مقابل همدستم که الان باهاش به مشکل خوردم سر اموال تو، خانواده‌تو میکشم. پس بهتره وکالت منو قبول کنی، توی دادگاه ازم دفاع کنی تا من اون دادگاهو برنده شم تا بتونم سهم بیشتری از اموالی که از تو بالا کشیدم مال خود کنم. و آقای علمخواه وکالت این گروگانگیر رو قبول میکنه و میره توی دادگاه از این گروگانگیر در مقابل گروگانگیر دوم دفاع میکنه و توی اون دادگاه یکی از همکارهای قدیمیش رو میبینه و بهش اشاره میکنه و یه جوری میرسونه که این قضیه گروگانگیری زیر سر این دوتاست، این دوتا ما رو سالها گروگان گرفتن و اگر تا الان من نبودم به خاطر اینه که این دو نفر من و خانوادم رو اسیر کردن. و بعد پلیس متوجه میشه و اونا رو نجات میده. امیدوارم خدا منو بابت خندیدن به این روایت آخر ببخشه، چون به شدت خنده داره. فکر کن مثلا آقای علمخواه اینجا تو دادگاه وایستاده، بعد قاضی از اون دو نفر میپرسه شما این اموالو از کجا آوردین؟ و جفتشون اشاره میکنن به آقای علمخواه، میگن از این دزدیدیم، مال اینو بالا کشیدیم، تازه خانواده‌اش هم گروگان گرفتیم. روایت آخر از زبون دادستان رشته که میگه یک جوونی توی محلی که خانواده علمخواه زندگی میکردن این خونه رو زیر نظر داشته
و متوجه میشه که اتفاقات مشکوکی داره رخ میده، چون قبلا این خونه که توش 2 خانواده ساکن بودن رفت آمدهای زیادی داشتن و توی اون خونه مراسمات مذهبی زیادی برگزار میشد. پس در نتیجه خانمای زیادی توی اون خونه رفت آمد داشتن. اما الان به مدت 2 ساله اون رفت و آمدها قطع شده و به جاش یه سری جوون غریبه توی اون خونه رفت آمد میکنن و انگار آدمایی که توی اون خونه زندگی میکنن تعدادشون از قبل بیشتر شده، چون تمام طبقات این ساختمون چراغ‌هاش روشنه، حتی نصف شب. همچنین به پلیس میگه من توی این 2 سال اعضای این خانواده رو اصلا ندیدم و جالبه که این خانواده جدیداً غذاهای زیادی سفارش میدن، اونم هر روز، و این جوونا از لای در غذا رو از پیک تحویل میگیرن و در رو سری میبندن. حس میکنم اعضای خانواده رو گروگان گرفتن. پلیس به محل میره و متوجه میشه بله یه چیزی درست نیست. دادستان رشت میگه نیروهای پلیس متوجه شدن افرادی که توی خونه هستن فوق‌العاده خطرناکن و مسلحن. حالا چطور متوجه شدن که افرادی که تو خونن مسلحن و خطرناکن؟ هیچ توضیحی داده نشده که چطور از پشت در این همه اطلاعات به دست آوردن. برای همین فوراً یک تیم تشکیل دادن و طی نیم ساعت عاملین گروگانگیری رو دستگیر کردن که اصلی ترین اعضای این گروه 2 برادر و 1 خانوم بود. البته عاملین دیگه از شهرهای مختلف هم بودن. هرچی بیشتر به این روایت هایی که براتون تعریف کردم فکر میکنم برای خودم غیر قابل باورتر میشه و دلیل این که گفتم این پرونده از اون پرونده هایی نیست که خودم دوستش داشته باشم دقیقاً به خاطر همینه، چون انقدر ضد و نقیض توش هست، انقدر نقطه های تاریک توش هست و تو هیچ جوره نمیتونی حقیقت واقعیش رو بفهمی که مغزتو درگیر میکنه و من به شخص اذیت میشم. در مورد مالکیت اموال این خانواده فعلا دستور بازداشت همه صادر شده و به زودی قرار همه این اموال دوباره به خانواده برگرده، اما روند قانونیش یکم زمان بره، ولی در نهایت این اموال به صاحبین خودش برمیگرده. این خانواده به جای ثبت نام بچه‌هاشون توی مدارس اگر از یکی از بانک‌های دولتی یا خصوصی یه وام 500 میلیون تومانی میگرفتن، کمتر از 3 ماه بانک انقدر بهشون زنگ میزد یا پیگیرشون میشد بابت پرداخت اقساط وامشون که اصلا کار به اینجاها نمیکشید. بعد از آزادی این خانواده به قدری مشکلات روحی و روانی زیادی رو تجربه کرده بودن که نیاز داشتن به تراپیست مراجعه کنن، اما پیش هر تراپیستی که میرفتن هیچ کدوم حرف این خانواده رو باور نمی‌کردن و فکر می‌کردن این چیزایی که دارن تعریف می‌کنن ساخته ذهن خودشونه و خیلی هاشون با پلیس تماس می‌گرفتن و این رو گزارش می‌دادن و پلیس بهشون میگفت نگران نباشید، این اتفاقی که این اعضای خانواده برای شما تعریف کردن واقعیه، فقط هنوز منتشر نشده. و اون تراپیست ها بعد از اینکه مطمئن می‌شدن این خانواده دارن حقیقت رو میگن، بهشون میگفتن آسیب‌های روحی شما به قدری زیاده که ما به تنهایی نمیتونیم اونها رو درمان کنیم و شما نیاز دارید یک تیم بزرگ و حرفه‌ای براتون تشکیل بشه و زیر نظر اون تیم درمان شید. و متاسفانه از اونجایی که این خانواده هیچ دارایی نداشتن و پولی بابت تشکیل این تیم پزشکی نداشتن که بخوان پرداخت کنن، چون گروگانگیرها همه اموالشون رو الان بالا کشیدن و دولت هم چیزی رو هنوز بهشون بر نگردونده. برای همین پروسه درمانشون تا همین الان نیمه کاره مونده و نتونستن یک تیم حرفه‌ای تشکیل بدن برای اینکه خودشون رو درمان کنن. خیلی از مردم میگن این پرونده رو به هیچ عنوان باور نمی‌کنیم به خاطر اینکه هیچ تغییرات ظاهری توی اعضای خانواده دیده نمیشه و متاسفانه هیچ عکسی از 3 سال قبل خانواده علمخواه موجود نیست که ما بتونیم اون عکس‌ها رو با عکسی که الان منتشر شده مقایسه کنیم تا بتونیم متوجه بشیم اعضای خانواده چقدر تغییر کردن و فقط یک عکس از آقای علمخواه موجوده که متعلق به 3 سال قبله و میشه تا حدودی مقایسهش کرد و متوجه این تغییر شد، اما از بقیه اعضای خانواده هیچ عکسی
موجود نیست و منتشر نکردن. خیلی از خبرگزاری‌های زرد گفتن که آقای علمخواه اصلاً از گروگانگیرها شکایت نکرده و خودش این داستان رو رسانه‌ای کرده، در صورتی که اگر این داستان یا این پرونده واقعیت نداشته باشه به هیچ عنوان مقامات قضایی اجازه نمیدن چنین پرونده و چنین داستانی با این حجم از بازدید توی فضای مجازی بخواد منتشر شه. این در صورتیه که خود آقای علمخواه گفته شکایتش رو از تمام اعضای اون باند ثبت کرده. حس میکنم اینم از اون پرونده هاییه که 10 سال بعد رازش یهو افشا میشه و ما حالاها قرار نیست حقیقت پشت پرده این داستان رو متوجه شیم. پرونده پر از حرفای ناگفته است، مثل انگیزه اصلی گروگانگیرا با وجود اینکه اموال رو گرفته بودن ولی این خانواده رو اذیت میکردن و آزار روحی میدادن. خانواده علمخواه هم میگفتن با هیچ کسی خصومتی ندارن و اصلا دشمنی با کسی ندارن، کسی هم باشون دشمنی نکرده. اما شواهد این پرونده چیز دیگه ای رو داره به ما میگه که شاید اونا صلاح ندونستن رسانه‌ای اعلامش کنن. امیدوارم این پرونده براتون تا حدی شفاف شده باشه، در صورتی که هنوز برای خودم پر از ابهامه و از خدا میخوام روح مادر بزرگ این خانواده توی آرامش باشه. خیلی متاسفم که انسانیت و محبت توی دل آدما داره هر روز کمرنگ و کمرنگتر میشه و آدما نسبت به غیب شدن و ناپدید شدن اعضای خانواده یا دوست و آشناهاشون انقدر راحت رد میشن و پیگیرشون نمیشن. قرار بود این پرونده توی یک قسمت تقدیمتون شه ولی متاسفانه به خاطر یک مشکل فنی خنده‌دار که من دچارش شدم ناچار شدم 2 تیکش کنم. حین ضبط پرونده 20 دقیقه آخر دوربین خود به خود خاموش شده بود و من متوجه نشده بودم و بعد از اینکه کارم تموم شد چک کردم دیدم دوربین خاموشه و من 20 دقیقه داشتم برای در و دیوار توضیح میدادم و به خاطر همین مجبور شدم دوباره این قسمت رو بگیرم و این پرونده رو 2 تیکش کنم و بازم عذر میخوام اگر با تأخیر منتشر شد. در نهایت من شهدخت هستم، راوی این پرونده و ممنونم که تا اینجا کنارم بودید و البته اگر این ویدیو رو لایک کنید خستگی از تن من در میره و مرسی.